همه چی اینطوری شد. چطور باید بهشون بگم این شادی زود گذره؟ سعیدو درک نمی کنم. یکی دیگه جلوی خودش زنشو برای پسرش پسندیده، اونم فقط ساکت وایساده و تماشا میکنه. معلوم هست کجایی؟ من بیرونم. مهمونا رفتن؟ آره رفتن. چه تصمیمی گرفتن؟ هیچ، پسرشون 1-2 روز دیگه میرسه اینجا. اون وقت نوبت خانواده توئه که بازدید پس بدن. نظر خودت چیه؟ اصلا نمیدونم داره چه اتفاقی میفته. نمیدونی چه اتفاقی میفته؟ سعید قبل از اینکه اوضاع بدتر از این بشه یه کاری انجام بده. یه کاریش میکنم. باید یه جوری جلوی ادامه این خواستگاری رو بگیرم. چطوری؟ میخوای چی کار کنی؟ هنوز نمیدونم. نمیدونی؟ پس من بهت میگم، برو حقیقتو به همه بگو. وقاص، من خودم دوباره با تماس میگیرم. به حرفم گوش کن. باشه فعلا.